ساده تر و راحت تر از این غذا نداریم. سیب زمینی سرخ شده با قارچ. سلام به کانال ما خوش اومدین. 250 گرم قارچ داریم که به این صورت خورد میکنیم. تابه رو روی گاز میذاریم و قارچمون رو داخلش میذاریم تا آب قارچمون کاملا بخار بشه. 600 گرم سیب زمینی داریم. سیبامون رو ورقه‌ای خورد میکنیم. دوستان از کدوم شهر کشور ما رو دنبال میکنید؟ خوشحال میشیم برامون بنویسید. حالا یه سر به قارچمون میزنیم. اینجا آب قارچ کاملا بخار شده، هیچ آبی نداره. الان بهش روغن میزنیم و مخلوط میکنیم. میذاریم تا خوب سرخ بشه. حالا قارچ رو داخل یه بشقاب میریزیم سراغ بقیه موادمون. خب حالا تابمون رو روی حرارت میذاریم و داخلش روغن میریزیم. سیب زمینی هامون رو میریزیم داخل تابه، میذاریم تا 5 دقیقه با درب بسته بپزه. پیشنهاد میدم این غذای ساده رو حتما امتحان کنید. داخل این فرصت ما یکم شیوید داریم خورد میکنیم. خب یه سر به سیب زمینی هامون بزنیم ببینیم در چه حالیه. یکم سیبامون رو مخلوط میکنیم، دربشو میذاریم. یه عدد پیاز داریم که خورد میکنیم. من از پیاز سفید استفاده کردم. شما هر پیازی که دوست دارید رو میتونید استفاده کنید. اگه هنوز عضو کانالمون نشدی، برای دیدن ویدیوهای بیشتر دکمه سابسکرایب رو بزنید. سیبامون کاملا سرخ شد. حالا پیازمون رو بهش اضافه میکنیم. تقریبا 20 گرم کره و مخلوط میکنیم. میذاریم 5 دقیقه بپزه. الان قارچمون رو بهش اضافه میکنیم. نمک، فلفل سیاه و مخلوط میکنیم. یه حبه سیر داریم که داخل موادمون خورد میکنیم. شویدمون هم بهش اضافه میکنیم. خوب مخلوط میکنیم. به همین راحتی غذامون آماده شد. یکم شیوید روش میریزیم. بوی خیلی خوبی داره. واقعا عالیه. غذای بعدیمون یه صبحانه واقعا عالیه. از دستش ندید. راستی دکمه سابسکرایب یادت نره. خوشحال میشم همراهمون باشید.